سلام و درود به کاربری خوب مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه این جلسه ما در قسمت 10 از فصل 5 در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما موضوع اصل تطابق هزینه با درآمد. در این جلسه قراره که این اصل رو با هم به صورت کامل بررسی کنیم. اصل تطابق هزینه با درآمد. بر اساس این اصل تمامی هزینه‌های مرتبط با درآمد باید در همان دوره‌ای که اون درآمد شناسایی شده شناسایی بشن تا با تطابق و محاسبات کسب و کارها به سود دقیق‌تری نسبت به رویدادهای مالی که دارن دست پیدا کنن. حالا این جمله‌ای که بهتون گفتم اگه بخوایم بهش کامل‌تر بپردازیم، بیشتر بازش کنیم، چجوری میشه؟ بچه‌ها این شکل رو ببینید. این شکل اگه طول عمر یه واحد اقتصادی باشه و اون خطای آبی دوره‌های مالی باشن که این واحد اقتصادی پشت سر داره میگذرونه، یکی از این دوره‌های مالی مثلا میشه سال 1402 و اگه در سال 1402 قرار محاسبات سودی اتفاق بیفته، در محاسبات سود ما یه بخشی داریم به اسم درآمد 1,000,000 تومان، یه بخشی داریم هزینه 600,000 تومان و یه دونم میشه تفاضل درآمد با هزینه که نتیجهش میشه سود ما 400,000 تومان. اصل تطابق هزینه و درآمد چی میگه؟ میگه اگه تو در سال 1402 درآمد 1,000,000 تومانی داشتی و این درآمد تو یه سری هزینه ها هم به دنبال خودش داشت، اون هزینه ها رو باید تو اون دوره شناسایی کنی، نبری دوره بعد. اون دوره بیارش، از درآمدت کم کن تا سودتو بتونی کامل حساب کنی. بذارید یه سر مثال واقعی تر بزنم. فرض کنید مثلا ما 1,000,000 تومان از مشتریمون بابت خدمات نظافت دریافت کردیم. 1,000,000 تومان درآمد دریافت کردیم. حالا برای اینکه رفتیم بریم اونجا مثلا خدمات نظافت رو برای مشتری انجام بدیم، یه سری هزینه ها کردیم. مواد شوینده گرفتیم، وسایل شستشو و حالا کارهایی که باید انجام میشد رو گرفتیم، هزینه رفت و برگشت و عیاب و ذهاب داشتیم. در نهایت تمام هزینه هامون هم شد 600,000 تومان و این 600,000 تومان از جیب خودمون دادیم. حالا اینجا اگه قرار باشه ما سودمون رو محاسبه کنیم، باید بیایم اول درآمد 1,000,000 تومانمون رو بیاریم، حتما هزینه های مربوط به اون درآمد رو هم بیاریم، از درآمدمون هزینه ها رو کم کنیم تا سودمون رو بتونیم به دست بیاریم. اصل تطابق هزینه با درآمد داره دقیقاً به این نکته اشاره میکنه. برای اینکه کسب و کارها بتونن به سود دقیق‌تری برسن، حتما اگه درآمدی رو شناسایی میکنن و اون درآمد به دنباله خودش یه سری هزینه ها داره، هزینه ها رو هم یادشون باشه شناسایی بکنن و در اون محاسبات سودشون لحاظ بکنن. این میشه خلاصه ای از اصل تطابق هزینه با درآمد. حالا اصل تطابق هزینه با درآمد یه سری مزایا داره. مزایای اولش اینه که سود و زیان دقیق‌تری در کسب و کارها محاسبه میشه. گزارشات دقیق‌تری به استفاده کننده ها هم ارائه میشه. مثال شماره 1. فرض کنید یه شرکت مواد غذایی به نام آرمان دارین. این شرکت در سال جاری 1000 عدد بسته کیک تولید کرده و فروخته. درآمد شرکت آرمان بوده 1000 عدد کیکی که هر کدومو 20,000 ریال فروخته. هزینه تولید هر کیک هم بوده 1000، یعنی 2,000 تومان فروختتشون، 1000 تومان هم برای خودش در اومده. طبق اصل تطابق درآمد و هزینه نحوه برخورد ما با این عملیات چجوریه؟ خیلی ساده است دیگه. ببینید جوابش میشه این. با توجه به اصل تطابق درآمد با هزینه، هزینه های مرتبط با تولید و فروش این 100 عدد کیک باید تو همون دوره ثبت بشه. در نتیجه درآمد ما 20,000 ریال بوده و هزینه ما 10,000 ریال و سود خالص ما میشه تفاضل این دوتا، یعنی 20,000 ریال درآمد منهای 1000 ریال 10,000 ریال هزینه میشه 1000 ریال سود خالص به ازای هر کیکی که داشتیم. و اگه این 10,000 ریال سودمون رو ضرب در 1000 عدد کیک کنیم
میشه سود خالصی که ما از این عملیات به دست آوردیم و با توجه به اصل تطابق درآمد با هزینه همین رو به صورت کامل محاسبه کردیم. در این مثال اصل تطابق درآمد با هزینه اجازه میده تا هزینه‌های مرتبط با تولید و فروش بسته کیک تو همون دوره مالی ثبت بشه و اطلاعات دقیق‌تری ارائه بشه. یه سوال متداول هم با هم داشته باشیم. تفاوت اصل تحقق هزینه با اصل تطابق درآمد با هزینه چیه؟ چون نکته‌ای که بود ما تو قسمت قبلی گفتیم که اصل تحقق هزینه داره میگه هزینه ها به محض وقوع شناسایی بشن، اصل تطابق درآمد با هزینه هم دوباره داره میگه هزینه ها شناسایی بشن. تفاوت این دوتا چیه؟ در واقع رویکرد ما در اصل تحقق هزینه این بود که هزینه ها را جدای از مسائل پرداختی بیایم ثبت بکنیم. اما در اصل تطابق هزینه با درآمد که بیشتر مرتبط با شرکت‌های تولیدی و حمل و نقل و خدماتی و کلاً شرکت‌هایی که در ازای درآمدایی که دارن انجام میدن یه سری هزینه ها هم انجام میدن. البته همه شرکت‌ها هزینه دارن ولی یه سری هزینه هستن مختص اون درآمدن، یعنی به دنباله اون درآمد میان. به صورت دقیق تر داره موضوع شناسایی هزینه مرتبط با درآمد رو میاره وسط. بچه‌ها ببینید اونجا گفته بود هزینه ها رو جدای از بحث پرداختشون ثبت بکنیم. در این اصل تطابق داره میگه که اوکی اون کار رو انجام بدید، یعنی اون کار رو نفی نمیکنه ولی باز داره چارچوب دقیق تری به ما میده. میگه که اگه درآمدی ثبت کردی و این درآمد شناسایی کردی و این درآمد خودت یه سری هزینه به دنباله داشت، حتما هزینه‌اش هم یادت باشه ثبت بکنی. باز داره اینجا برای ما یه چیز میده. این اصول و مفروضات و میثاق‌ها، حالا میثاق‌ها نه ولی اصول و مفروضات بچه‌ها اینجوری نیستن که بیان خلاف همدیگه چیزی رو بگن، تکمیل کننده همدیگه هستن. حالا اونجا مثلا رویکرد اومده بود یه چیزی گفته بود، اینجا اومده تکمیل ترش کرده و دستور دقیق تری به ما داده. اینا رو جدای از هم میخوام بگم که نبینید. خب اینم از جلسه امروزمون. جلسه قبلی اصل تحقق هزینه رو داشتیم، این جلسه تطابق هزینه با درآمد بود و جلسه بعدی قراره که اصل افشای کامل حقایق رو با هم داشته باشین. دعوت میکنم ازتون در قسمت بعدی همراه من باشید. اگر از ویدیوها خوشتون اومد، ما کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام، کانال تلگرام و وبسایت حساب تویوب رو داریم. میتونید بقیه ویدیوها رو هم در یوتیوب حساب تویوب، در کانال یوتیوب یا وبسایت حساب تویوب تماشا کنید. همچنین نظر یادتون نره، نظر شما باعث دلگرمی ماه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.